سلام، به برنامه شماره 17 خوش اومدین. ازتون خیلی ممنونم که تا اینجا این برنامه ها رو زدین. امیدوارم برنامه های قبلی رو حداقل 3-4 بار زده باشید و الان آماده باشید با هم دیگه بریم برنامه شماره 17 رو شروع بکنیم. بریم گرم کنیم. خب برای شروع لطفاً دو تا پاتون رو کامل بچسبونید به هم. دستو ببرید بالا، یه مقدار برید به سمت عقب. دلاشید تا جایی که میتونید با زانوی صاف دستتون رو برسونید به زمین. دوباره بالا، عقب عقب عقب، برس به زمین. اگه به زمین رسیدن برات سخته، روی یه مبلی چیزی مثل این صندلی صورتی جلوی من دستتو برسون به اون، ولی سعی کن باسن رو بدی عقب و زانوات صاف باشه. پایین، نفس برو بالا، سینه رو بده جلو، شونه ها رو بده عقب، آخش. پایین، یه دونه دیگه، عقب عقب عقب، نگه دار. یه چپ و راستش بکن. ببین رفتم چپ، همینجور که رفتم عقب قوس دادم بدنمو، خودمو میبرم این ور اون ور. 3 2 یکی دیگه، باریکلا. نگه دار و بعد بیا پایین. سعی کن پایین بمونی، حالا یا رو زمینی یا رو صندلی، زانوات صافه. حالا باسن رو میدیم این ور اون ور، وایساده دستمون رو دادیم این ور اون ور. حالا باسن رو چپ راست، دوتا پاها به هم چسبیده، رونای پا به هم چسبیده. نفس 6 5 باریکلا 4 3 نفس آخر. عالی، خیلی خوب بچه ها. از اینجا من میچرخم روبرو به شما بشم. لطفاً پاها رو باز کنید، دستت رو زمین یا رو هر ارتفاعی هست همونجا نگه دار. یه زانو خم، یه زانو صاف. تا الان خیلی این کار رو انجام دادیم. یه چند تا بریم. میخوایم یه کوچولو اینو پیچیدش بکنیم. 4 3 2 1. عالی. حالا منو نگاه کن. میایم بالا. میخوام برم سمت چپ. با دست راستم میام سمت چپ میشینم. دستم میره بالا. سقفو نگاه میکنم. دیدی موقعیتو؟ میام بالا. اون طرف. زانو خم. دست رو زمین کنار پا. سر میگرده بالا رو نگاه میکنم. همینو میکنم میام بالا. دوباره. بریم بشه 6 تا. پایین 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 پایین. بکن بیا بالا. اون ور. نفس. چند ثانیه نگه دار. باریکلا. 2 تا دیگه فقط. بمون بمون بمون. آخریش ببر سمت راست. باریکلا. بیا بالا. حالا الان روبرو همدیگه هستیم. لطفاً بچرخیم. از پهلو به همدیگه میشیم. زانو رو بذار پایین. اینجور موقع ها که زانو رو زمینه، مطمئن شو که زیر زانوت یه چیز نرم هست. خب من الان زانو زدم، پای جلوییم، پا رو تا اونجا که میشه میبرم جلو. این زانو تقریبا صاف میشه. خب حالا از اینجا میشینم جلو، سینه میاد بالا، لگنم میاد جلو، میام عقب. بشین جلو تا جایی که میتونی، سینه رو بده بالا، برگرد عقب. اگه میخوای با دستت هم بتونی به حرکتت یه مقدار کش و قوس بیشتری بدی. بریم بشه 6 تا. نفس برگرد. 5 باریکلا. 4 یه 2 تا دیگه بزن. 6 تا بسته تقریبا هر سمت. مراقب باش به زانوی پشتی فشار نیاد، زیرش حتما نرم باشه. آخرش اگه بدنت میخواد یکم چپ و راستش بکن، کشش بیشتری بیفته. آروم میام عقب و پامو عوض میکنم. زیر زانومو نرمتر میکنم. این پا جلو جلو جلو. میشینم میشینم میشینم. آخرش دست بالا. اگه دوست داشتی یه کوچولو خودتو تکون بده. حتی یه مقدار تعادل ما هم به چالش کشیده میشه تو این حرکت. نفس، سینه جلو، کتف عقب. بذار باز شه همه چی. 4 تا دیگه. بشین. زانو تا حتی که دوست داشتی کم بده بیرون. عقب. یه
2 تا دیگه بزن و این قسمت رو تموم کنیم. 2. آفرین. آخریش. باریکلا. آفرین. خیلی خوب بود. حالا لطفاً از اینجا بلند شیم. یه دونه مبل کنارم دارم. خب یکم میارمش جلوتر. یه مبل صندلی فرقی نمیکنه. کنارش وای میسم. این پایی که کنارشه از رو مبل رد میشه، میاد برمیگرده. این شد 1. بریم 5 تا دیگه. بلند شو، چرخی، تعادلم رو حفظ میکنم، برمیگردم جلو، سر جا. بزن. 4 تا. نرم میرم، نرم برمیگردم. عالی. نفس از بینی، تمرکز. تعادلتو با این پا داری سعی میکنی برقرار کنی. 2 تا دیگه. آخریش. عالی. بچرخیم. همین کار رو لطفاً از اون ور بکنیم. بچرخه بچرخه. 1. هر سمت 6 تا. سعی کن خیلی به یه سمت خم نشی. خب تا اونجا که میشه خودتو وسط نگه دار. بیشتر چرخش میخوایم از تو این استخونه لگن، جایی که استخونه رون پا به لگن وصل شده ایجاد بشه. 2 3 تا دیگه. چرخش. باریکلا. 2 تا. آخریش. عقب، جلو و تمام. خیلی خب. همچنان با این صندلی کار داریم. این حرکت رو جلسه پیش زدیم. رو به روش وای میسم. یه قدم کوچیک میام جلو. با پای چپم شروع میکنم. پام بالاست. از اینجا میرم زانومو میرسونم روی صندلی، برمیگردم. خب اگه میخوای سخت‌تر بشه یکم بیا جلوتر که 2 تا رون پات بیشتر باز بشه. میشینم رو پای جلویی، برمیگردم بالا. بریم هر سمت 8 تا بشه. 6 تا دیگه. الان من این پا میزنم. زانومو که رو صندلی میذارم سبکه. خب فشار نمیارم. این نشه. بدنم رو به جلوه، سینه صاف، شونه ها عقب. 4. نرم. 5. خودتو میتونی به چالش وارد بکنی. یه مقدار بیایید فاصله بگیری که پاهات بیشتر باز بشه. 3 تای آخر. اصلا نداره تعادل تو حد دست بدی. واسه همین داریم اون سیستم تعادلی بدن تو استارتش رو هی میزنیم. هی هن و هن میکنه تا راه بیفته. این سیستم تعادلی بدن تا یه حدی قوی میشه، ولی شما هی باید دوباره مثل گوشی شارژش بکنی. یعنی ممکنه ما خالی شه، ما با این تمرینا هی شارژش میکنیم، هی دوباره توانایی رو توش برمیگردونیم. بریم 8 تا با اون پا. یعنی چیزی نیستش که شما یه بار 2 بار تمرین کنی و تموم بشه. یاد گرفتنش رو یاد میگیری. الان این حرکت رو خوب یاد میگیری، ولی هی باید تکرار بشه. برای همین هستش که ما تو جلسات مختلف هی تمرینای مختلف میزنیم که این سیستم عصبی بدنمون، هماهنگی اعصاب و عضلمون قوی بشه، دوباره شارژ بشه. 3 تا دیگه. نفس. بازدم. 2 تا. آخریش. باریکلا. هر سمت فکر کنم یه 8 تایی شد. خیلی خب. بریم بچه ها حرکت بعدی. لطفاً فعلا صندلی رو میدیم کنار. از اینجا 2 تا پا رو بچسبون به هم دیگه، نزدیک هم. دستتو بذار زمین، با دست برو جلو جلو جلو، با پاهای چسبیده به هم. همینو برگرد عقب عقب عقب. باشه. بریم یه چند تا دیگه. آفرین. نایس. آخریش. بیا جلو جلو جلو. آفرین. همینجا بمون. پاهامون چسبیده بود به هم. پاها رو یه مقدار باز میکنم.
آرنجامو ببین، آرنجام به جای اینکه اینجوری سفت باشه یه مقدار آرنجا رو خم میکنم، از اینجا باسن رو میدم بالا. حالا نگاه بکن، یه پا رو میبرم هوا، برمیگردونم پایین، اون یکی پا رو میبرم هوا تا جایی که میتونی بازش کن. هوا هوا، برگرد پایین. بریم باز دوتا رونای پا از هم دیگه مثل یه پرگاری که میخواد 180 بزنه. بازش کن، برگرد. بزنیم یه چند تا دیگه. بالا بالا بالا. زانویی که رو زمینه رو میتونی صافش کنی، دوتا پاها صاف کشیدگی بیشتر شه. آرنجت شله. 3 تا دیگه بزن. هر کدوم یه چند ثانیه نگه دار. اگه زیر دستت لیز بخوره خیلی حرکت اذیتت میکنه، کلافه میشه آدم. برای همین روی سطحی باش که لیز نخوره چیزی. آخریش نگه دار، بکش آخش. آفرین. پا رو بذار پایین، میایم بالا بالا بالا، بلند میشیم. خب برای مرحله بعد به یه حوله چیزی احتیاج داریم بچه‌ها که این الان از این پتو رو مبلیاست. من اینو میگیرم، قدش هم بلنده، سفتش میکنم، میارمش بالای سرم. خب من نگاه کن، اینو میبرم پشت با آرنجای صاف، میارم بالا سرم، دلا میشم. وای میسم، میاد پشت، دستام صاف، دلا میشم. میخوای سخت‌تر بشه، دستاتو یه مقدار به هم نزدیکتر کن. این چرخش شونه هات یه مقدار سخت‌تر میشه. بریم یه چند تا دیگه. 2. باریکلا. آخریش. عالی بود. حالا بیارش بالای سرت. لطفاً اگه این حرکت سخته، مدل آسون‌ترش رو که کنار من هست بزن. کردیمش قبلا، دست بالای سر، یه پا رو صندلی، میشینم، سینه بالا، شونه ها عقب، میام بالا. 1. نفس. بمون. 2. بریم بشه 6 تا. 3 تا دیگه. بشین. گردن ریلکس، صورت ریلکس. 2 تا. آخریش. بشین. کتفا رو بده عقب. آخرش این حرکت ها با خستگی رو از بدنت بکشه بیرون. ببریمش اون طرف لطفاً. پا بالا. بشین. نگه دار. فشار رو پایی که رو صندلیه. خودتو هول بده بالا. ببین کف پات هولت میده، هول میده، بدنتو میده بالا. 3 تا. 2 تا دیگه بزن. 2. آفرین. آخریش. آفرین. تمام. خیلی خوب بود. خیلی خوب. اینو برمیگردونیم پایین. لطفاً همینجا دستتو بذار رو صندلی، با پا یکم بیا عقب. خب این فاصله دست و پام زیاده، نزدیک نیستم، عقبه، ولی کف پام رو زمینه. زانو صاف، باسن رو بچرخون به سمت هوا، بعد گردش کن. گرد. زانو صاف. به این باسن هم یکم میفته. بالا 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 بالا. ترجیحاً زانوها صاف که تا پشت ساق پات کشیده بشه. بکش بیارش تو. 3 تا. ببر. برگرد. 2. نفس. بیرون. برگرد. تو. عالی. بیا. آروم وایسا. و قسمت گرم کردنمون تمام شد. خیلی این گرم کردن قشنگی بود، یه مقدارم طولانی شد، ولی فکر می‌کنم این حرکت ها خیلی بدن و ذهن رو آماده میکنه واسه مرحله بعد. بریم. برای حرکت بعدی اگه میخواید آسون بشه، روی یه دونه باکس بشینید، پاهاتون به هم نزدیک، یه فاصله کمی با هم دیگه دارن، یه دونه وزنه میگیری دستت، میذاریش سر شونت. تا اینجا ساده بود، درسته؟ دستتو میاری اینجا، یه شولدر پرس
پرس شونه میزنی. این که رسید بالای سرت صاف باهاش وای میسی. دوباره باهاش برمیگردی پایین. باز پرس باهاش وای میسی. همین. بریم با هم دیگه بزنیم اینو. 6 تا دیگه، هر سمت 8 تا. وزنتو اگه میتونی یه مقدار سنگین انتخاب بکن. الان برای ما 12 پونده. احتمالاً یه چیزی فکر کنم 6-7 کیلویی باید باشه. پایین. نفس. پرس. بالا. حالا اگه میخوای سخت‌تر بشه روی صندلی کوتاه‌تر یا بدون صندلی بزن. پایین. باز. پرس. وایسا. دوتای آخر. یکی. ماشاءالله. ایول. بریم اون طرف. سر شونه نشستی. پرس میکنی. باهاش وای میسی. برمیگردی پایین. 1. 2. 3. هر سمت 8 تا. 4 تا دیگه. 3 تا. 2 تای آخر لطفاً. و یکی. خیلی خوب بود. تمام. عالی عالی عالی. بریم مرحله بعد. برای حرکت بعدی وزنمون رو دوباره میگیریم. وزنه رو گذاشتم سر شونه. آرنجم بسته است. کتلبل هم داری میتونی استفاده بکنی. از اینجا بچه‌ها حرکت دست اینه. میفته، میکشم بالا. میفته، تاب میخوره. من اینو ببین میکشمش بالا. یه جلو بازو انگار در واقع زدم. حرکت پایینه. یه لانج میکشم بالا. اگه لانج سخته یه قدم برو عقب. تاب. دست و پات با هم برمیگردن. هماهنگی تاب خوردن وزنه و قدم رفتن عقب شما، اینها از لحاظ زمان بندی باید یکی باشن. داریم روی این زمان بندی کار میکنیم. هر سمت 10 تا. سرعت حرکت بالاست. این 10 تا خیلی سریع اتفاق میفته. هر موقع آماده بودی برو. نفس. بازدم بالا. نفس. بازدم بالا. 5 تا دیگه. 3. 2. آخریش. ماشاءالله. بریم اونور. آماده. هر موقع آماده بودی شروع کن. 10 تا. تاب. قدم جلو. لانج. تاب. قدم جلو. لانج. تاب وزنه. قدم جلو. فشار حرکت اصلش رو پای جلوییه. دستتون هم 100% داره کار میکنه. جلو بازوتون، شونتون، ساعدتون. 3. 2. آخریش. تمام. عالی بود. خب برای حرکت بعدی لطفاً یه صندلی، باکس، یه چیزی که 100% سفت و محکمه رو پیدا کنید. میاین روش وای میسین. خب این لبه من وایسادم. حالا هر سمت 50 ثانیه من تایمر میگیرم اگر میخواین که با من برید. بچه ببین چی میشه. با پنجه میام پایین. کنارم. یه قدم میره عقب. برمیگردم وسط. برمیگردم بالا. پس شد 1 2 3 4 برمیگردم بالا. 1 2 3 4 بالا. خب بریم با هم دیگه. 50 ثانیه هر سمت. با منی شروع کن. نفس. بازدم بالا. این پا چسبیده به مبل، به صندلیت. رو پاشنش نمیری. کف پات کامل
روی سطحی که روش وایستادی، زانوت به سمت داخل کشیده نمیشه. هر چقدر ارتفاعی که روش هستی بیشتر باشه سخت‌تره، پایین‌تر باشه راحت‌تره. کسایی که زانو درد دارن ممکنه واقعا این حرکت براشون سخت باشه. به خاطر همین لطفاً حالا یا رو صندلی کوتاه‌تر بزن یا این فرم ساده‌ای که کنار من هستش رو امتحان کن. سوخت. یکم بتکونش، خستگی تو در کن. عالی. میخوایم بریم اون طرف بچه‌ها. حاضر؟ هر موقع آماده بودی بریم. 50 ثانیه. 1 2 3 4 بالا. 1 2 3 4 بالا. 1 2 3 بالا. ماشاءالله. بالا. 1 2 3 بالا. بسوزه. آخش از اون سوختگی خوب است. قشنگ تمام فشار رو عضله منه. زانوی من هیچ دردی نداره. تموم شد. آخش خوب بود. بریم مرحله بعد. خب حرکت بعدی دویدن. دو مدل بدون قروفر و سادهش که کنار من میبینید و اگر از این کشای محکم سبز دارید که به یه جا میتونید وصل کنید لطفاً کشتون رو بندازید زیر این استخون بزرگه و با من خودتو نگه دار تو کش. میخوام با هم دیگه 1 دقیقه بریم و توی یه پارک خیلی خوشگل با هم دیگه بریم جاگینگ، دویدن آرام. شونه ها عقب، سینه جلو. فکر کن داری توی یه پارک خیلی قشنگ با کلی درخت رفتی بدوی با دوستت که من باشم. بریم با هم دیگه. اون مدل کناری منم خیلی خوبه. نرم و آروم. اصلا هدفمون دویدن تند نیست. یه لبخند رو لبت. نفس بکش. صورت ریلکس. سینه جلو. خیلی قامت بدنت ورزشکاری مثل اینایی که میرن مسابقات جهانی میدن. دیدی چجوری حالا چه دختر چه پسر وارد میشن، همه شونه ها عقب، سینه جلو، خیلی با یه ابهتی وارد میشن. اونجوری باش. دن. برای حرکت بعدی 2 تا وزنه میگیرید دستتون. من با دمبل میرم. کتلبلم 100% میتونید استفاده کنید. تکنیکش رو بلدین. حرکتمون 2 قسمت داره. قسمت اولش اینه که ببین وزنه ها رو گذاشتم اینجا سر شونه، آرنجام بسته، بازوام بسته. خب دستم میره بالا سرم، یه قدم میرم عقب. ببین چی شد. برمیگردم بالا. حالا همین کار رو با پای چپ میکنم. خیز که برمیدارم یکم میام پایین، یه قدم میرم به عقب. خب این شد قسمت 1. قسمت دومش اینه. 2 تا وزن کناره، دوباره همون جای اولیه میندازم، میارمش بالا. باشه بریم 2 تا رو بذاریم رو هم. انداختم بالا، یه قدم عقب با پای راست وسط، قدم عقب با پای چپ وسط. یه تمرین دیگه بعد میریم با زمان میریم. بنداز سر شونه، قدم عقب دست بالا برگرد، دست بالا برگرد. همین با هم دیگه میخوایم این کار رو 1 دقیقه انجام بدیم. حاضر؟ اگه با من میری وزنه ها سر شونه، بنداز سر شونه، یه قدم عقب، شولدر پرس شونه، اون بر برگرد، بنداز تا جایی که میتونی بشین، پرس شونه وسط. همش برمیگردیم نقطه 1مون. نشستم بالا،
1 قدم، 2 قدم، وسط. برو کار نفسات. یه کوچولو تو بدنت حالت فنری بنداز. منو ببین. انگار همه حرکت به همدیگه وصله. خشک نمیرم. بنداز. چیزی نمونده. تمام. عالی. خیلی خوب بود. حرکت بعدی پریدنیه. مثل همیشه مدل آسونترش رو میتونید کنار من ببینید. من توی طول متم این سرش وایسادم، وسط مت یه مانع گذاشتم، یه بالش، 2 تا بالش. از اینجا میام رو پنجه، میپرم پشت بالشو. ببین یه پرش کوچولو بود. اینجا که رسیدم از رو بالشا میپرم اینور، میپرم اینجا، میچرخم دوباره. همین. ببین یه پرش بدون مانع، پرش با مانع، پرش بدون مانع. اونجا که رسیدم یه چرخ برمیگردم. 1 دقیقه میخوایم بچه‌ها این کار رو با هم دیگه انجام بدیم. وسطش لازم داشتی استراحت کن. حاضر؟ خطا رفت یکی. نفس. چیزی نمونده. تا اونجا که میتونید پرشتون بی صدا باشه. الان مال من احساس میکنم یکم صداش داره زیاد میشه. حاضر؟ آخرشه. بزن. تمام شد. 1 دقیقه تمام. خب جلسه پیش ما حرکت زیر پا بردن رو خیلی تمرین کردیم با کتلبل. از زیر پا رد می‌کردیم. درسته؟ امروز می‌خوایم ازش استفاده کنیم. یه کوچولو شکلش عوض میشه. وزنه رو با دست راستم گرفتم. خب اینجا از زیر پا رد میکنم، میدم این دست میشینه روی شونم. اینجا که رسید میره بالا. پایین شد نقطه‌ای که شروع کرده بودم. زیر پا بیدمش به این دستم، این میبرتش بالا. همین. حرکت ساده ایه. باز مثل جلسات قبلی ممکنه یه کوچولو بشید داره چه اتفاق میفته. یکم باش ور برید براتون جا میفته. هر سمتو بچه‌ها 50 ثانیه میخوایم بزنیم. مثل همیشه مدل دمبلشو میتونید کنار من ببینید. حاضر؟ من تایم میگیرم. وزنه رو بذار سر شونت، زیر پای مخالف، بده اون دست، یه پرس شونه، برگرد نقطه 1. زیر پا پس بده به دست اولی، ببرش بالا. منو ببین. زیر پا گرفت، پس داد بالای سر. زیر پا پس داد دست 1 بالای سر. دست 1 داد دست 2 پسش داد بالای سر. از پشتم اگه خیلی دولا نشو. مدل نشستنه. خب حواست باشه این نشه. این برای کمرت هم بده. سینه بالا. وزنتو باید یکم تاب بدی که از زیر رون پات رد شه. یه تاب بالا. تمام. این دست تموم شد. خیلی حرکت قشنگیه. یه چند ثانیه استراحت و بعد میریم اون یکی دست. نفس. اگه شما احتمال زیاد مثل من حرف نمیزنید که نفستون اونقدر نمیگیره، کم نمیارید نفس. حاضر؟ آماده باش. سر شونه، اون یکی دست، زیر پا پس بگیر، ببرش بالا. زیر پا وزنتو پس بگیر،
بالای سر، زیر، بگیر، خیز بردار، ببرش بالای سرت، زیر، بگیر، خیز، ببرش بالا. بدنت مثل فنره. ببین وزنه رو که میگیرم یکم میشینم میام بالا. ادامه، بالا. نفس از بینی تا جایی که میتونی. آخرشه. و تمام. خیلی خوب بود. یه استراحت تا مرحله بعد. برای حرکت بعدی لطفاً کشتو بگیر با یه دست و با من بیا عقب. پا رو باز کن. ببین دستم صافه. درسته؟ از اینجا میشینم. دست راستم کشو گرفته. با پای چپم میشینم. ببین این زانو صاف، این خم. میکشم میام بالا. دوباره دستم صاف میشه، میشینم، میکشم میام بالا. همین. هر سمتو باید جداگانه بزنیم. بریم 50 ثانیه. اگه با من میری با تایمر بگیر دستگیره رو تا جایی که میتونی بشین. سینه بالا، بکش، میافته زیر سینه، جلو. بکش عقب، کتفت میره عقب، سینه جلو. دوباره. نفس، بازدم بیا بالا. چند ثانیه دیگه. تا جایی که میتونی برو پایین. هر چقدر میتونی. حالا یکی اینقدر میتونه، یکی میتونه بیشتر تا پایین بره. 10 ثانیه فقط. سعی کن خیلی دلا نشی. خب سینه رو بالا نگه دار. حرکت آسونیه، خیلی نفسگیر نیست، ولی حرکتیه که خیلی واسه بدن خوبه. این سمت تموم شد. چون خیلی احتیاج به استراحت نداره، آماده باش بریم اونور. بشین، زانو خم، دست صاف، سینه جلو، بکش بیا بالا. بشین تا جایی که میتونی برو پایین، بکن بیا بالا. سرعتی نرو، حرکت آرومه. هر لحظه‌شو حس کن، نگه دار. دوباره باز. بکش. باز. چند ثانیه دیگه. آخریش. تمام. عالی بود. خیلی خوب بود. بریم مرحله بعد. برای حرکت بعدی یه دونه در واقع 2 تا وزنه میگیریم. دمبل یا کتلبل. من با دمبل نشون میدم. بچه ها پا رو بازتر از عرض باسن این شکلی میذاریم. خب باسن یکم میره عقب. از بغل منو ببین. وزنه ها ماویزونه. این 2 تا رو میکشم، کتفام میره عقب. میاد پایین، میام بالا، میذارمش سرشونه. حالا از اینجا میشینم، میام بالا. میتونی رو باکس بشینی. خب بلند شی. از اینجا دستت میاد پایین، خودت باش دلا میشی. بکش زیر سینه. خلاص. بیا بالا. بشین. بلند شو. بلند شدی وزنه ها رو شل میکنی که بتونی دوباره باش دلا شی. حرکت ترکیبیه. داریم 2 تا کار رو با همدیگه انجام میدیم. 1 دقیقه میخوام با همدیگه این کار رو بکنیم. اگه با من میری آماده شو. حاضر؟ دلا. بکش. کتف عقب. بیا بالا، بذارش سر شونه. صاف بشین. پاها بازتر از عرض باسن. بکش. پایین. بازتر از عرض لگن. فکرم عرض باسن نمیگن خیلی. وایسا. دلا. کتف عقب، سینه جلو، فشار. پایین. بیا بالا قوی. بشونش.
صاف بکن برو بالا. بشین. نرم برو بالا. زانوها رو به سمت بیرون هل میدی. بکش. نرم برگرد. بگیر بیار بالا. بشین. پاشو. 1 دقیقه تموم شد. برای من اینه 20 ثانیه گذشت. حرکت هایی که ترکیبی هن خیلی سریع میگذرن. آدم حوصله‌اش سر نمیره چون هی داره عوض میشه. برای حرکت بعدی لطفاً یه چیزی مثل این، حالا یه حوله‌ای چیزی بذار جلوت که به عنوان یه نشونه بتونیم ازش استفاده کنیم. پشتش وایسادم، پای راستم میاد بالا بالا، دو طرف بالا بالا، برمیگردم. این دفعه با پای چپ میرم. چپ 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 پایین. خب یه بار راست یه بار چپ. حالا این کار رو میخوام تند بکنم. راست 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 راست، چپ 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 چپ. هر دفعه یه بار راست میرم یه بار چپ میرم. این از اون حرکت هاست که توی حالا میشه کاتگوری اجیلیتی دریلز، حرکت هایی که واسه حرکت تند پا هستن، عوض شدن پای راست پای چپ که هم ضربان قلب رو میبره بالا، همین که کمک میکنه که این هماهنگی اعصاب و عضله قوی بشه. تمرینایی که کسایی که ورزش‌های حرفه‌ای انجام میدن خیلی از این کارا میکنن. مثلا رونالدو مطمئنا از تمرینای این شکلی میزنه. بریم با هم دیگه 1 دقیقه تمام. حاضر؟ برو رو پنجه، بالا بالا، پا رو عوض کن، چپ چپ چپ. حالا اون یکی پا راست راست، همش راست شروع میکنه، الان چپ شروع میکنه، راست دنبالش میره. بعد دور بعدی چپ این کار میکنه. ببینید بعد یه چند تا ممکنه یهو آدم قاطی بکنه، ولی برای همین داریم میریم که اون لحظه که قاطی میکنی بتونی سریع حرکت رو درست بکنی و بدنت بتونه این الگوی حرکتی رو بدون خطا ایجاد کنه. میتونی سرعتت رو ببری بالا، دستات هم تو بازی باشه، خشک نباشه دستات. ببین دستام کنار بدنم اینجوری داره حرکت میکنه. اجازه نده انرژی خشک بشه تو بدنت، اینجوری صفر نباش. شل. یه بار راست یه بار چپ و تمام. عالی. برای حرکت بعدی یه جایی که سطح لیزی داره مثل پارکته لطفاً پیدا بکنید. از اینجا دستامو میذارم پایین، زانوم رو زمین، زانو و دستام نزدیک همه، پاهامم روی اینه. حالا اگر این سخته یا به هر دلیلی این سیستم رو نمیتونید اجرا کنید، حرکت کناری منو برید. بچه ها از اینجا آرنجا یکم خم، زانو بالا، پام میره عقب، صاف میشه، میکشم جلو همه چی رو. عقب جلو، همین به همین راحتی تایم میگیریم. 1 دقیقه، هر چند تا که تو این 1 دقیقه تونستی. آرنجام یه مقدار خمه، میکشم جلو، بدنم ببین گرده، صاف جلو. این عقب که میره اینجوری نشه، بدنت بالاست، فشار رو میندازی توی شکمت، مرکز شکمت. عقب بالا، نفس 12. میتونی هر موقع خواستی یه ریزه استراحت کنی. فشار نمیخوایم خیلی تو رون پا بیفته، یه ذره اب نداره، ولی اصل حرکت میخوام توی شکمت احساس بشه و البته بازوات، شونه هات. آخرشه. دو تا دیگه. آخریش تمام. عالی بود، حسابی سوخت. خب
داریم به لحظات پایانی نزدیک میشیم. اگه تا الان طاقت آوردین دمتون گرم. لطفاً دراز بکشید. حرکت بعدی رو مال شکمه. مثل همیشه دستتو لطفاً بذار پشت سرت، زانوتو بیار بالا. حالا از اینجا میخوام پا رو صاف کنی، سرتو بیاری بالا. اگه دوست داشتی بذار روی یه ارتفاعی که جلوته، اگه نه رو هوا. بعد سر برمیگرده پایین، زانو میاد تو. همین میرم بالا، پا رو صاف میکنم، آروم برمیگردم پایین. به همین راحتی برای حدود 1 دقیقه. بریم. سر بالا، وزن سرمو میدم به دستم که به گردنم فشار نیاد. آروم پایین. سعی کن بینش خیلی وقتی میری پایین، اون لحظه که حرکت تموم میشه که اینجا باشه، خیلی وای نسی. دوباره برگرد بالا. خیلی نرم تو حرکت باش. گودی کمرت رو زمین رو پر میکنه، خالی نیستش. نفس از بینی، صورت ریلکس، انگشتای دستت ریلکس، پا ریلکس. بی خودی نذار فشار توی قسمتایی که هیچ ربطی به حرکت نداره جمع بشه. آخریش پایین و تمام. برنامه شماره 17 تموم شد. امیدوارم شما هم خیس عرق شده باشید. اگه وقت دارید برید یه دوش بگیرید، ریلکس بکنید. دمتون گرم اگر که تا الان این ورزش‌ها رو زدین، این برنامه رو زدین. 17 تا برنامه اصلاً کم نیست. مطمئناً خیلی وقت گذاشتین و من واقعاً بهتون افتخار میکنم. حتما این برنامه رو مثل برنامه‌های قبلی 3-4 بار بزنید که همه چیزش خوب یاد بگیرید و من شما رو تو برنامه 18 میبینمتون. فعلا